درسته که همه ما به صورت کلی از زندگی شاهبانو و پادشاه خبر داریم، اما قطعاً جزئیات خصوصی و مسائل شخصی زیادی هست که ازشون بی اطلاعیم. حالا یه خبر جدید منتشر شده که توجه تعداد زیادی از ایرانی‌ها رو به خودش جلب کرده. یه فیلم بحث برانگیز و البته دیدنی درباره زندگی پادشاه و شاهبانو، فیلمی که بدون شک همه ما ایرانی‌ها رو تحت تاثیر قرار میده. پس با کانال رمز و راز تاریخ همراه باشید تا ببینیم قصه این فیلم جذاب و هیجان انگیز از چه قراره. قبل از شروع این ویدیو لطفاً کانال رمز و راز تاریخ رو سابسکرایب کن و زنگوله کنار اونو فعال کن. توی ماه‌های گذشته یه نشست خبری درباره ساخت فیلمی از زندگی شخصی پادشاه و شاهبانو برگزار شد. البته این فیلم فقط یه روایت ساده از زندگی پادشاه و ملکه نیست، بلکه یه روایت جذاب از ریز و درشت زندگی یه زن در یکی از پرحادثه ترین دوره‌های تاریخ معاصر ایرانه. زنی که در 21 سالگی از یه دانشجوی ساده معماری در قلب پاریس تبدیل شد به شاهبانوی ایران و نقش جدی و مؤثری در یک کشور در حال پیشرفت داشت. ایشون نه تنها در مسائل سیاسی نقشی پررنگ داشتند، بلکه در جامعه زنان و دختران ایرانی هم چهره‌ای بسیار تاثیرگذار بودند. خانمی که حالا به عنوان یک فیلمساز ایرانی فرانسوی و یک هنرمند حرفه‌ای قصد داره این فیلم رو بسازه. اسمش امیلی عاطفه. امیلی پیشینه درخشانی در سینمای اروپا و مخصوصاً فرانسه داره. توی این نشست خبری گفته که زندگی شاهبانو فرح پهلوی براش یه الگوی الهام بخش بوده. زنی که از اوج قدرت تا تبعید و غربت رو تجربه کرده. شاهبانویی که همه مراحل زندگیش پر از فراز و نشیب بود. مادر شاهزاده رضا پهلوی از فعالیت‌های مهم اجتماعی تا تلخی انقلاب و تبعید، از مرگ همسر در اوج جوونی تا تنها موندن و بزرگ کردن بچه‌ها، از دست دادن 2 فرزند تا قوی بودن و تبدیل شدن به الگوی زنان ایران. امیلی قبلا با ساخت فیلمایی درباره بازیگران بزرگ نشون داده که علاقه زیادی به زندگی زنان تاریخ‌ساز داره. حالا انتخاب زندگی شخصی شاهبانو برای پروژه اخیرش، یعنی اینکه میخواد تاریخ و هویت یه زن تاثیرگذار ایرانی رو از زاویه دید خودش روایت کنه. طبق اطلاعات منتشر شده، این فیلم صرفاً یه بیوگرافی ساده نیست. داستان یه زن تاثیرگذار در دل مردم ایرانه. زنی که در ساخت دانشگاه‌ها، تئاترها، موزه‌های هنری و فعالیت‌های خیریه نقش بسیار مهمی داشته. زنی که برای پیشرفت بهداشت، آموزش و فرهنگ کشور هر کاری از دستش برمی اومد انجام داده. زن روشنفکری که برای عبور کشورش از سنت‌ها و خرافات و رسیدن به مدرنیته از هنر و آموزش بهره برده. همه ما میدونیم ساخت این فیلم اهمیت خیلی زیادی داره. درسته که نسل امروز اطلاعات زیادی درباره پادشاه و شاهبانو دارند، اما رسانه‌های مخالف هم کار خودشون رو درست انجام دادن و اخبار زیادی علیه پادشاه و شاهبانو منتشر کردند. تعداد زیادی از بچه‌های ایران که متعلق به نسل مخالفن تصویر واقعی از شاهبانو ندارن. در بخش زیادی از این فیلم قرار سالهای تبعید شاهبانو و پادشاه و بزرگ شدن فرزنداشون توی غربت روایت بشه. این بخش از زندگی شاهبانو کمتر دیده شده. شاهبانویی که بعد از انقلاب به حاشیه نرفت و خودش رو از مردم جدا نکرد. با مردمی که علیه سلطنت همسرش قیام کرده بودن، توی ارتباط باقی موند. توی مراسم‌های مختلف شرکت کرد و در کشورهای مختلف با مردمش دیدار داشت. یکی از نکات مهم ساخت این فیلم موافقت کامل خود شاهبانو و همکاری ایشون توی تولید فیلم بوده. خودشون گفتن من خیلی خوشحال میشم که همه مردم دنیا بدونن پادشاه ایران چطور آدمی بود و چقدر عاشق ایران و مردمش بود. این موضوع نشون میده که این فیلم 100% فراتر از یه فیلم ساده است. این فیلم قرار روایت تاریخی از پادشاه و تاریخ ایران باشه. البته واکنش زیادی هم علیه ساخت این فیلم به راه افتاد. مخالفان سلطنت و مخصوصاً مخالفان شخص شاهزاده رضا پهلوی توی فضای مجازی به ویژه توییتر ابراز نگرانی کردند که ممکنه مخالفان پادشاه در ساخت فیلم دخیل باشن و بخوان تصویر بدی از ملکه و پادشاه ایران نشون بدن. ولی کارگردان فیلم توی نشست خبری گفته من میخوام تاریخ معاصر ایرانو با محوریت شاهبانو، زنی محبوب، بزرگ و قدرتمند روایت کنم.
قصد ندارم تاریخ رو تحریف کنم و هدفم پرداختن به شخص شاهزاده رضا پهلوی نیست. شخصیت اصلی فیلم من شهبانو فرحه. فیلم هنوز در مرحله پیش تولیده، اما گفته شده مراحل انتخاب بازیگر انجام شده و خیلی‌ها کنجکاون بدونن چه کسی قراره نقش شهبانو رو بازی کنه. مطمئناً باید بازیگری باشه که از نظر چهره و فیزیک به شهبانو نزدیک باشه. زنی که هم وقار سلطنتی رو داشته باشه و هم توی چشماش عمق عشق به ایران دیده بشه. یه عده از طرفدارای خاندان پهلوی میگن شاید گلشیفته فرهانی بهترین گزینه باشه برای بازی نقش شهبانو. بعضیا هم گفتن شاید زهرا امیرابراهیمی انتخاب بهتری باشه. البته یه گروه دیگه هم هستن که کاملا مخالف این دو گزینه‌ان و میگن پیشینه زندگی شخصیشون اصلا مناسب یه نقش بزرگ و تاریخی مثل شهبانو نیست. خب طبیعیه وقتی قراره یه زن قدرتمند با تاریخ پرفراز و نشیب و شخصیتی الهام بخش رو بازی کنه، همه نظر بدن و بحث بالا بگیره. توی رسانه‌های اروپایی هم این فیلمو با آثار معروفی مثل اسپنسر که درباره پرنسس دایانا ساخته شده و جکی که داستان همسر جان اف کندیه مقایسه کردن. این فیلم‌ها روی زنای سلطنتی تمرکز دارن. زنایی که بین عشق، وظیفه و فشارهای سیاسی گیر افتادن و مجبور بودن تصمیمای سخت بگیرن. مثل دایانا و جکی. شهبانو هم یه زن واقعی با داستانای پر از چالش و درس زندگیه. اما جذابیت اصلی این فیلم اینه که فقط درباره سالهای سلطنت یا تبعید نیست، بلکه همه لحظات زندگی شهبانو رو روایت میکنه. فعالیت‌های خیریه و اجتماعی که شاید خیلی ازش خبر نداشته باشن. بزرگ کردن فرزنداش تو شرایط سخت و پر از چالش. غم و فشارهای شخصی که کمتر کسی دربارشون میدونه. لحظات واقعی و انسانی که تصویر شهبانو رو از یه ملکه تشریفاتی به یه زن با احساس، با استقامت و با شخصیت تبدیل میکنه. هدف اینه که مردم یه تصویر واقعی و ملموس از شهبانو ببینن. نه فقط یه چهره زیبا و تشریفاتی روی صحنه. این فیلم میخواد نشون بده که شهبانو هم یه زن با تمام چالش‌ها و دغدغه‌های انسانی بوده. کسی که در کنار قدرتش، قلب و انسانیتش هم حفظ کرده. با دیدن این فیلم نسل جدید که دوران شاه و انقلاب رو تجربه نکردن، میتونن بهتر شخصیت و تاریخ شهبانو رو درک کنن. شهبانو هنوز برای زنان ایرانی یه نماد الهام بخشه. زنی که با وجود تمام سختی‌ها همیشه امید و استقامتش رو حفظ کرد و به همه نشون داد حتی تو شرایط سختم میتونه قوی و متعهد باشه. فیلم قراره جزئیات جذابی از تعامل شهبانو با هنر، فرهنگ و آموزش رو نشون بده. چطور از این ابزارها برای پیشرفت جامعه و زنان استفاده کرده و چه اثراتی روی نسل‌های بعدی گذاشته. ممنونم که تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودید. اگه هنوزم عضو کانال ما نشدید، از پایین این ویدیو دکمه سابسکرایب و زنگوله کنار اون رو فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی ما رو می‌بینید.